سلام، من فلورم. امیدوارم که همه شما خوب و سلامت باشید. امروز من میخوام براتون برانی اسفناج درست کنم. تمام مواد لازم رو من اینجا آماده کردم. اسفناج، ماست، هالپینیو، پیاز خرد شده، 2 نوع گردو و نمک و فلفل، یک کمی هم نعنای تازه و روغن زیتون. من اول یه مقدار آب جوشیده میریزم روی این اسفناجم که حجمش بره پایین و یک کمی پخته بشه. بعد آب کشش میکنم. اسفناج من آماده است. الان من آب کشش میکنم. بعد از اینکه آبش کاملا گرفته شد، من اینو خردش میکنم، میذارم کنار تا بقیه مراحل رو بهتون نشون بدم. خیلی خوب، کافیه. اول یک کمی روغن زیتون میریزم، بعد پیازش رو سرخ میکنم، حالا یک کمی که سرخ شد فلفلش هم بهش قاطی میکنم، هالپینیو. یک کمی طلایی که شد بعد اسفناجش رو بهش اضافه میکنم. به این مرحله که رسید حالا من اسفناجش رو بهش اضافه میکنم. و نمک و فلفل. چند دقیقه من اسفناج رو با این پیاز و هالپینو سرخش میکنم. یک کمی بهش روغن اضافه میکنم. خیلی خب، حالا یه مقدار مغز قردوی خرد شده بهش اضافه میکنم. حالا یه کمی تست میکنم ببینم نمک فلفلش در چه حده. خوبه، خیلی عالیه. خیلی خوب، الان آماده است. من گازم رو خاموش میکنم، میذارم یه کمی خنک بشه که بعد با ماست قاطیش بکنم. حالا اسفناج من کاملا خنک شده. من ماست رو بهش اضافه میکنم. زیاد نمیریزم، کم کم میریزم تا اینکه ببینم چقدر لازمه. یکم دیگه لازمه. فکر میکنم کافیه. اینم از برانی اسفناج ما که فوق‌العاده زیبا و خوشمزه است. من اینو با برگ نعنا، گردو و یک کمی دونه فلفل قرمز من اینو تزیین کردم.
فوق‌العاده خوشمزه است برای مهمونیاتون، هم به عنوان اپتایزر و هم به عنوان ساید دیش میتونین ازش استفاده بکنین. نوش جان بفرمایید. سپاسگزارم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید. به امید دیدار همه شما عزیزان تا برنامه آینده.